تصور کن وسط یه منطقه پر از کشورهای ثروتمند یک کشوری است که داره با مشکلات اقتصادی شدیدی دست و پنجه نرم میکنه. جایی که برخلاف همسایه‌هاش نفت و گاز نداره، با بحران شدید آب روبروه و بخش زیادی از درآمدش از کمک‌های خارجی تأمین میشه. این کشور اردنه. اما سوال اینجاست چطور یک کشور که موقعیت جغرافیایی مهمی داره به چنین وضعی دچار شده؟ توی این ویدیو از تمام رازهای پشت پرده و حقایقی که کمتر کسی میدونه پرده برمیداریم. اگه دوست داری بدونی چه اتفاقی افتاده که اردن به این وضعیت رسیده و آیندهش چطوره، حتما تا آخر ویدیو همراه من باش. سلام رفقا، خوش اومدین به یه ویدیو دیگه از کانال دانستنی‌های جالب و آموزنده. امروز قراره بریم سراغ یه موضوع خیلی خاص. چرا اردن فقیرترین کشور عربیه؟ چی شد که این کشور نتونست خودش رو مثل همسایه‌هاش بالا بکشه؟ تا آخر این ویدیو همراه من باشین، چون قراره نکاتی رو بررسی کنیم که مطمئنم تا حالا نشنیدی. پس حتما ویدیو رو لایک کنین، توی کامنت ها نظرتون رو بگین و اگه هنوز سابسکرایب نکردین همین الان روی دکمه قرمز بزنین و زنگوله رو هم فعال کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. کشور اردن در سال 1947 از بریتانیا مستقل شد، اما از همون اول با چالش‌های بزرگی مواجه بود. یکی از مهمترین مشکلاتش نبود منابع طبیعی مثل نفت و گاز بود، در حالی که کشورهای همسایه مثل عربستان و عراق به لطف همین منابع به قدرت‌های اقتصادی تبدیل شدند. اما مشکل فقط این نبود. جنگ‌های 1948 و 1967 باعث شد که موج عظیمی از مهاجرین فلسطینی به اردن پناه بیارند و همین فشار زیاد روی اقتصاد و منابع کشور گذاشت. با گذر زمان این مشکلات بیشتر شد و اردن به کشوری وابسته به کمک‌های خارجی تبدیل شد. این کشور در حال حاضر راههایی برای گسترش تأمین آب محدود خود می‌یابد و به ویژه از طریق همکاری‌های منطقه‌ای از منابع موجود خود استفاده بهتری می‌برد. همچنین اردن در تأمین قسمت اعظمی از نیازهای انرژی خود به منابع خارجی وابسته است. در خلال دهه 90 نیازهای نفت خام این کشور از وارداتی که از عراق و دیگر کشورهای همسایه میشد تأمین می‌گردید. از اوایل سال 2003 نفت مورد نیاز اردن توسط کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارس تأمین میشد. علاوه بر آن، خط لوله انتقال گاز عرب از مصر به شهر بندری عقبه واقع در جنوب اردن در سال 2003 تکمیل شد. دولت در نظر داره این خط انتقال گاز را به شمال و تا منطقه عمان و منطقه ورای آن گسترش بده. از سال 2000 به این سو صادرات محصولات تولیدی سبک که عمدتاً شامل منسوجات و پوشاک تولید شده در مناطق صنعتی استاندارد که بدون تعرفه و سهمیه وارد آمریکا میشد، نیروهای پیشبرنده رشد اقتصاد این کشور بوده. اردن در سال 1997 که میزان تجارت دوجانبه 321 میلیون پوند بود، 6.5 میلیون پوند کالا صادر کرد. در طبقه بندی بانک جهانی، اردن در ردیف کشورهایی با درآمد متوسط رو به پایین قرار داره. میزان رشد جمعیت اردن بالاست که البته در سالهای اخیر با کاهش مواجه شده. یکی از مهمترین فاکتورها در ارتباط با تلاش دولت برای بهبود رفاه اجتماعی شهروندان ثبات اقتصاد کلان این کشوره که از دهه 90 به آن سو محقق و میسر شده. اقتصاد اردن به دلیل نیاز به کمک‌های خارجی در قالب وام یا کمک‌های بلاعوض به طور ملموسی از اقتصاد کشورهای منطقه و پرامنطقه‌ای تأثیر می‌پذیره. مهمترین مشکل اردن کسری بودجه سالیانه بوده. با توجه به اینکه اردن از وارد کنندگان نفت خام به شمار میره، در خبری در تیر ماه سال 1393 اعلام شد که دولت کانادا در کنار فیلیپین، میانمار، مغولستان، بورکینافاسو و کنگو کشور اردن را نیز به فهرست کشورهایی در اولویت کمک‌های خارجی کانادا خواهد افزود و این اولین باری است که اردن در فهرست کمک‌های کانادا قرار می‌گیره. وزیر توسعه دولت کانادا در توضیح این اقدام گفت: اردن گرفتار پیامدهای جبران ناپذیر پناهندگان متواری از جنگ‌های داخلی سوریه شده و با اشاره به تأثیرپذیری شدید منطقه
از بحران سوریه گفت حتی اگه بحران سوریه به پایان برسه اما سالهای مدیدی لازمه تا اوضاع منطقه به سامان برسه. و در پایان گفت به رغم اقتصاد با درآمد متوسط اردن مشکلات عظیم این کشور را در بر گرفته، بنابراین اردن شامل کمک‌های خارجی کانادا خواهد شد. حالا بریم سراغ اصل ماجرا. چرا اردن فقیره؟ چندین دلیل اصلی داره که باید با هم بررسیشون کنیم. کمبود منابع طبیعی. برخلاف اکثر کشورهای عربی که از فروش نفت و گاز درآمدهای میلیاردی دارند، اردن هیچ کدوم از این منابع رو نداره. این یعنی اقتصادش باید به روش‌های دیگه‌ای تأمین بشه که خیلی هم کار آسونی نیست. بحران آب. این کشور یکی از خشک‌ترین نقاط جهانه. کمبود آب باعث شده که کشاورزی ضعیف باشه و مردم همیشه با مشکلات تأمین آب مواجه باشند. وابستگی شدید به کمک‌های خارجی. مهاجرین و پناهجویان. نبود منابع قوی و بیکاری بالا. اردن برخلاف کشورهای دیگه صنعت قوی نداره. اقتصادش بیشتر روی گردشگری و خدمات متمرکزه که البته اینا هم همیشه پایدار نیستن. حالا که فهمیدیم چرا اردن فقیره، یه سوال مهم پیش میاد. آیا این کشور شانسی برای پیشرفت داره؟ تلاش برای اصلاحات اقتصادی. دولت اردن داره سعی میکنه با سرمایه‌گذاری‌ها در استارتاپ‌ها و تکنولوژی اقتصادش رو تقویت کنه، اما این مسیر خیلی طولانیه و به سرعت جواب نمیده. موقعیت استراتژیک اردن. یکی از مزیت‌های اردن اینه که توی منطقه‌ای حساس قرار گرفته و این باعث شده که کشورهای غربی بهش توجه ویژه‌ای داشته باشند. این میتونه یه فرصت برای رشد اقتصادی باشه. اما مشکلات اصلی همچنان پابرجاست. کمبود منابع، بحران آب و وابستگی به کمک‌های خارجی هنوز وجود داره و حل کردن این مشکل نیاز به تغییرات اساسی داره که به این راحتی‌ها هم ممکن نیست. خب رفقا، حالا که همه چیز درباره وضعیت اقتصادی اردن فهمیدیم، نظرتون چیه؟ به نظرتون این کشور میتونه در آینده پیشرفت کنه یا همیشه فقیر میمونه؟ حتما نظرتون رو توی کامنت ها بنویسین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید. این کمک میکنه که الگوریتم یوتیوب ویدیو رو به افراد بیشتری نشون بده. سابسکرایب کردن و زنگوله یادتون نره. اینجوری وقتی ویدیوی جدید منتشر بشه شما اولین نفری هستید که با خبر میشین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.